در دل ماشین. ساکت! به جای خود برای ادای احترام به سرود ملی جمهوری خلق بلغارستان خبردار. اسم من بوریس رادولفه، ولی همه بوهمی صدام میکنن. یه یهودی پیر که قبلا ازم طلا و دلار میخرید این اسم رو گذاشت. اگه بخوام دست و پا شکسته ترجمهش کنم، بوهمی کسیه که عاشق زندگی. من از سال 1971 که پامو گذاشتم تو زندان صوفیه دیگه عاشق زندگی نیستم، ولی این اسم رو موند. زندگی تو زندان پیچیده است. چند سال اول خیلی سخت میگذره، ولی بعد کم کم این حس بهت دست میده که اصلا انگار اینجا به دنیا اومدی، خودتو باهاش وفق میدی. سلام بوهمی، دسرتو میخوری؟ بکش کنار، برو ببینم. بزن به چاک. بیا. ببینم راجع به متاسیبیل شنیدین؟ میگن پاشو با نخسوزن به شلوارش کوک زده. خدای من روانی دیوونه. واقعا میگی تیچ؟ جدی میگم، 8 تا کوک زده. به کل دیوونه است. آره واقعا. از نظر تو این عادیه بوهمی؟ متو و وضعیتش به من دخلی ندارم. برو گم شو. برو بشین سر میز بغلی. به هم گفتن اینجا بشین. میز بغلی، برو اونجا بشین. گم شو. باشه. تالیا، اون مربا رو میخوری؟ امروز میخورم. خب بهش بده دیگه، اینقدر عوضی نباش. اینقدر دسر میخوری دل درد میگیری دیگه. بعضی از نگهبانا خوبن، به خصوص وقتی یه زندانی به اندازه من مهمه. امروز تو رئیسی؟ آره؟ خوش به حالت. زندانیایی مهم تلقی میشن که بشه ازشون استفاده کرد. ولی وکیلسکی همچین قانونی رو نمیشناسه. اون سادیسته و همیشه دنبال یکی میگرده که بندازتش درمانگاه. سر یا دستا؟ کار من نبوده رئیس، قسم میخوام. همون تابومی میگن تقدیم رو میکند. اسم دخترونه گذاشته و استفکا صداش میکنن. هممون از استفکا میترسیدیم. یه پسر کولی بود که همه با لقب اشک میشناختنش. اون یه قطره اشک روی گونه راستش خالکوبی کرده بود. اولش از استفکا نمیترسید، ولی بعد از اینکه 3 ماه با تن و بدن داغون تو درمانگاه بستری شد کم کم ازش ترسید. ترس تو زندان خوب چیزیه، ولی زیادی ترسیدن نه.
اگه ترس تو وجودت رخ نکنه دیگه کارت تمومه. کارگاه شماره 2 نیروگاه فولاد کرمیکوفسکی جاییه که هر زندانی آرزوش بفرستنش اونجا. 2 روز اونجا بودن 3 روز از حکم زندانت حساب میشه، ولی حسنای دیگه هم داره. اینجا کار کردن دوباره برات میگردونه به وضعیت عادی. میتونی تصور کنی که وقتی ساعت 5 بعد از ظهر از اینجا میری، میتونی بری یه نوشیدنی بخوری یا هر جا که دلت میخواد بری. رستوران مجاری، کافه، بستگی داره چقدر پول تو جیبت باشه. ولی حقیقت اینه که ساعت 5 باز برمیگردی تو سلول تو، هیچکی هم برات نوشیدنی سرو نمیکنه. فقط خودت میمونی و خودت. این آرزو دود میشه و تو به خودت و حزب تو مادرت که تو رو به دنیا آورده لعنت میفرستی. زنده باد حزب کمونیست. همه مردم مثل سگا میمونن و همه چی عادت میکنن. این حرف من نیست. یه جا خوندمش و خوشم اومد. به خصوص وقتی صدق میکنه که داریم درباره محکوم حرف میزنیم. زندانیا آبزیرک‌ها، فاسد و بی اخلاق و بدشانس‌ترین آدمای رو زمینن. ولی با همه اینا آدمن. شطرنج مثل زندگیه. باید برنامه 3 تا حرکتتو جلو داشته باشی تو موفق بشی. حالا نه که تو هم خیلی موفقی. با اون دستای چرباچیل دست به اون مهره ها نزن کراسی. چرا؟ درد چرا؟ اون مهره ها رو ازش بگیر. باید یه باشگاه شرط بندی را مینداختیم. حداقل تو اون پول هست. تو با شرط بندی پول در نمیاری. میشه اون 20 لفه منو پس بدی؟ کیش. نوبت توی بوهمی. شب بخیر، خوب بخوابی. فردا بیدارت میکنم. تو ساعت کوکی منی. از 10 تا زندانی بپرسی جرم کدوم یکی بدتره، 10 تا جواب مختلف میگیری. ولی همشون یه نقطه مشترک دارن. تمام زندانی‌ها از زندان متنفرن و خواب تموم شدنشون میبینن. یا حداقل خواب زنده موندن و بازی و بردن. ولی برای برنده شدن باید 2 تا چیزو خوب بشناسی. هم زندانو، هم خودتو. در دل ماشین. خبرهای خوبی راجع به گروهت شنیدم. بیا بشین. همینجوری اونجا با این هستا. میدونی این چیه؟ شیر هیدرولیکی. این یه فرصت برای هر دومون. یه محصول با کیفیت برای زندان اعتبار خوبی میاره که برای من امتیازه. میتونه برای تو هم امتیاز باشه. همه جزئیات داخلش هست. سهمیه روزانه و باقی چیزا. نظرت چیه؟ میشه یه درخواست شخصی ازتون بکنم رئیس؟ اگه در حوزه اختیاراتم باشه بله. میخوام برم مرخصی. متاسفم امکانش نیست. فقط یه روز. در حال حاضر غیر ممکنه. میفهمم. به خاطر اون بچه هست. گوش کن رادولف. من واقعا میخوام کمکت کنم. میتونی یه روز اینجا کنار بچت باشی. تو دفترم، نه تو اتاق ملاقات. ممنونم رئیس، ولی نمیخوام اون بیاد اینجا. فقط همین از من برمیاد. حالا مرخصم که برم. برگه ها رو با خودت ببر.
فکر نکنم بتونیم از پسش بر بیاییم. بشین. اگه حجم تولید رو در عرض 6 ماه 2 برابر کنی، سال دیگه برات آزادی مشروط میگیرم. اون وقت با بچت میری خونه. این کار آدمای بیشتری میخواد. هر چند تا میخوای بگیر. کلیا، ولاک، ساتور، فراموشش کن. بقیه کارو بلد نیستن. زندانیای بند اعدامی به کل از یه دنیای دیگه. اگه تو هواخوری ببینیشون حتی حدسم نمیزنی که طرف خطرناکترین قاتل دنیاست. آروم راه میرن، حتی با هم شوخی میکنن، ولی شبا تو سلولشون یه حال دیگه دارن. همشون اضطراب دارن و به کوچکترین صدایی واکنش نشون میدن. میتونن هر کسی رو تیکه تیکه کنن، چون غریزه محافظت از خود قوی تر از هر تصوریه. هر روز ساعت 4 صبح نگهبانا از سلول میبرنشون بیرون و هیچ کس نمیدونه دارن میبرنشون دستشویی یا چاله خرس. این اسمیه که ما روی تونلی گذاشتیم که توش آدم رو اعدام میکنن. بعضیا مثل بچه گریه میکنن، بقیه درگیر میشن، ولی ساتور اون ساکته. هیچ وقت نمیدونی به چی فکر میکنه. هیچ کس هم جرئت نداره ازش بپرسه. اون قبل از من اومده بود اینجا و منتظر اجرای حکم اعدامه. اون در سکوت منتظره. من اوایل که اومدم اینجا باهاش کار کردم. بعضی وقتا بهش اجازه میدن کار کنه. بلند شو. دو تا روانی اهل وراستا موقع نهار میخواستن بهش تعرض کنن. ساتور با دست خالی زانوهاشو شکست. نزدیک بود گلوی اون یکی هم پاره کنه. اون روز با هم دوست شدیم. از اون جور دوستایی که به ندرت و در سکوت همدیگر رو میبینیم. اون یه هیولای رام شده است و یه کارگر بی‌نقصه. یه جور استاد کار ماشین تراش. این چرا؟ یه احمقی ساتور از بند اعدامیا کشونده بیرون؟ کار من بود. تو دیوونه ای. این یارو داره مدام کار میکنه، ولی تو فقط بلدی ور بزنی. این اصلا حرفم میزنه؟ نمیدونم، تا حالا نشیدم چیزی بگه. از بقیه شنیدم که اون زبون خودش رو خورده. آخ راستی. راست میگم. تو بهش بگو تیچ. چه میدونم، من اصلا نگران ساتور نیستم. ویکیلسکی اومد. گرگیف. بله رئیس، بگوشم. بشین جلو. همینجا جام راحته. کس دیگه هم فکر میکنه جاش از قبل رزرو شده؟ کوواچکی. بله قربان. بشین.
گرگیف اه. بیا اینجا. به. جلوتر. گفتم جلوتر. ای بابا. دستت. میخواستم قلمشون کنم، ولی امروز باید کار کنی. پس یه روز میری انفرادی و تو یه هفته کار نمی کنی. دوستی ابدی. تماشا کن و یاد بگیر. فردا تو این کار رو انجام میدی. اشتباه از من بود رفیق سروان. عکس العملم درست نبود. هنوز به مسخره بازیاشون عادت نکردی. این کیه؟ سرافیم گرگیف، ملقب به سوزن. قبلا تو بنده اعدامیه بود، ولی حالا حکم شده حبس ابد. اگه از من بپرسی باید فوراً میکاشتیمش. جرمش چیه؟ جرمش تو صوفی از یه خونه دزدی کرده. شبونه یواشکی وارد خونه شده. یه پیرزن مریض اونجا زندگی میکرده. پیرزن رو خفه کرده تا ساکتش کنه. بعدم نوشیدنی خورده و همونجا خوابیده. نوه یه دختری صبح اومده بهش سر بزنه، اونم خفه کرده. قبلش بهش تعرض کرده. یکم شب یه داستان شنل قرمزیه، منهای شکارشیش. هیچ وقت دست کمک براشون دراز نکن، چون جوری گاز میگیرن که قطع شه. تولیا کجاست؟ مریض شده. من اینطوری نشنیدم. سهمیه روزانه چیه باهمی؟ اگه سهمیه رو نمیدونی پس اینجا چه کار میکنی؟ تا ببند دهنتو پیرمرد. اگه تولیا بمیره خودم سر به نیستت میکنم. واقعا جون من بیا. گوش کن عوضی، اینجا کارگاه منه، پس فقط کارتو بکن و مؤدب باش. پس فقط خبرچین نیستی، حالا نگهبانم شدی. تو نمیخواد جوش منو بزنی، برو دعا کن تولیا زنده بمونه. خیلی درس دیدم، میبینی؟ دارم میلرزم. هی بوهمی، راسته که واسه رئیس خوش خدمتی میکنی؟ مشکلی هست؟ نه، دارم سهمیه روزانه رو توضیح میدم. بفرمایین. ای سرباز، ما هم شکلات دوست داریم. بفرمایین. شیرینی شغل جدیدته؟ دیروز پسردار شدم. به سلامتی باشه.
تبریک میگم. ممنونم. یک کلید دست منه، اون یکی اگه اتفاقی افتاد نگهبانا میدونن جاش کجاست. این جونورا قاتل و متجاوزن، اون وقت تو بهشون شکلات میدی. شاید شکل و قیافه ی آدم رو داشته باشن ولی آدم نیستن. نباید گول ظاهرشون رو بخوری. اطاعت میشه. باید سخت گیر و یک کلام باشی و رفتارت مجاب کننده باشه. نشونشون بده ازشون نمیترسی. اینا حیوانن. اگه بفهمن ترسیدی تیکه پارت میکنن. امروز اونقدر هم بد نبودی. باید کارگاه رو قفل کنیم؟ نه، اونا جایی ندارن برن. فقط یه چیزو یادت باشه، تو یه باتون داری، اونا هم میدونن. چی شده ساتور؟ کم پیش میاد تو رو داشته باشم، باید کار کنیم. چرا کار نمی کنی؟ یه چیزی این توه. چی هست؟ احتمالاً موشی چیزیه. موش؟ موش پر داره کودن؟ پرنده است؟ بذار ببینم. راست میگی، کبوتره. یا یکی از اون. اسمشون چی بود؟ اینش مهم نیست، ولی پرنده است. اصلا چطوری رفت اون تو گیر کرده؟ چه میدونم، ولی اینجور که معلومه یکی از بالاش شکسته. این از کجا داره بردی؟ خب بیا ببین. گام شو بابا، چایدی. خب حالا چی؟ آفرین بوهمی، حالا دیگه پرنده کامل به فنا رفت. خب تو بیا درش بیار. چطوری؟ اینجا که ابزار نداریم. باید دیواره ماشین تراش رو خم کنیم تا درش بیاریم. چطوری این کارو بکنیم؟ کلی احمق، اون 2 تن وزنشه. احمق این چم توی سرافیم جرثقیل داریم. از جرثقیل کاری بر نمیاد. اصلا چرا رفتی این تو ها؟ تو چرا افتادی زندان؟ گرفتنم. همینه دیگه، تقدیر. چرا کارو تعطیل کردین؟ یه پرنده توی ماشین گیر کرده. دارین لفتش میدین.
سر به سرت نمیذاریم رئیس. بیا خودت ببین. ماشین رو روشن کن. خودش گنجیش کن نصف میکنه. اون وقت این حکمش میشه قتل رئیس. آره به خاطرش میافتیم زندان. ساکت. گردش علمی که نیومدین. ماشین رو روشن کن. گایزلف روشنش کن بوهمی. این ماشین ساتوره. من طرز کارشو بلد نیستم. کوچکی. بله. ماشین رو روشن کن. بله قربان. میتونم درش بیارم قربان. گفتم روشنش کن. روشنش کنی سرستانش جدا میکنم. اکالی اون در محکم کن. تقدیر دیگه بوهمی. تیم گشت زنی هر لحظه ممکنه بیان. اگه الان تمومش کنین فقط یه مدت میرین انفراد. خفه خون بگیر با. حالا باید چی کار کنیم؟ وجود اون پرنده تصادفی نبوده. منظورت چیه؟ میدونی منظورم چیه؟ تقدیر. مزخرفه. همش مزخرفه. من میرم تیم گشتنی رو میارم اینجا. چیه؟ نکنه میخوای ما رو بندازیم اون دست گرگا ها؟ بفرما خودشیرین کن. ساکت شو. من میخوام نجاتتون بدم ولی شاید تو رو جان انداختم. اگه تو بری بیرون سرش از تنش جدا میکنم. دمت گرم. حکم اعدام. همتون حکم اعدام میگیرین. گفتی حکم اعدام؟ راست میگه بوهمی؟ قراره ما رو بکشن؟ اینه یه سگه.
ای وای استفکا خیلی بیرم شده درست رئیس. ما هیچ کار اشتباهی نکردیم مگه نه؟ بوهمی مگه نه؟ کراسی آروم باش. ما هیچ کار اشتباهی نکردیم مگه نه تیچ؟ شورش کردین، گروگان گرفتین و جون یه مقام رسمی رو به خطر انداختین. نه 5 دقیقه وقت دارید. ساتور این کارو کرده. ساتور و سوزن در اون گاراژ ببند دیگه کالی. لعنت به تو آخرش ما رو به کشتن میدی. ببین همین استفکارو میکنم تو حلقتون. برو به جهنم. آروم باش. ما با هم تو این هچل افتادیم، با هم ازش بیرون. تیم گرسانی چی میشه؟ من نمیرم بیرون. شورشی هم در کار نیست، گروگانگیری در کار نیست، جون هیچ کس هم به خطر نمیافته. ما فقط از کوره در رفتیم، درسته؟ آره؟ تو رو به راهی سرباز؟ صدامو میشنوی؟ پسر خوب میشم. بفرما. این پسرم حالش خوبه. بهتر این وضع مزخرف رو تموم کنیم. ما برمیگردیم سر کارمونو. بعد سروان وکیلسکی ما رو میبره انفرادی. من میگم این پلیسا رو بکشیم از اینجا بزنیم به چاک. کسی از تو نظر نخواست. خودت چی؟ شاید بهتره که تو هم بکشیم. بفرما بکش. اینقدر با هم کلکل نکنین. ببینیم وکیلسکی چی میگه. منو باز کنید، اون بچه رم ول کنید تا تصمیم بگیرم چی کار کنم. دروغ میگه بابا، حرف مافی. تو یکی خفه شو پسر جون. انگار یارو رو نمیشناسین. اگه آزادش کنین گوره هممون کنده است. هممون نه، فقط تو الان گفتی که ما همه با هم افتادیم تو هچل. همه بودیم، ولی هر کی بار گناه خودشو میکشه. من با بوهمیم. منم همینطور. بوهمی درست میگه. ساتور تو چی؟ دیگه تموم شده ساتور. بهتره ولش کنی و به سرشماری برسی. پرنده چی؟ اون پرنده مرده. این پسر رو ول کن بره برگرده سر کار. زنده است. اون مهم نیست. تو دیدی که سعی کردیم درش بیاریم مگه نه؟ ما سعی نکردیم. بی خیال ساتور. این پسر نمیتونه نفس بکشه. میخوای بکشیش؟ هیچ راهی نداره. دیدی که سعی کردم. اون پرنده کارش تمومه. پس اینم کارش تمومه. خودشه. ساتور منم یکی رو میکشم. هیچ کس قرار نیست بمیره. به خودت بیا مرد. اون همین دیروز پدر شده. حتی برامون شکلات خریده. حالا تو میخوای به خاطر یه پرنده بکشیش؟ پرنده قبلا دخلش اومده. میخوای دخل ما هم بیاد؟ چرا این پرنده انقدر مهمه؟ آخه پرنده جوش اینجا نیست بوهمی.
ساتور به خاطر یه پرنده ناراحته. همتون شنیدی. ساتور برادر تالش چطور؟ ساکت شو. برای اونم ناراحتی؟ سعی کردی نجاتش بدی؟ آروم باش نیکولا. این عوضی ارزششو نداره. رئیس، اگه این پسره رو بکشه همه تقصیرها گردن توه. چطور؟ مگه من دور گردنش زنجیر انداختم؟ داری تحریکش میکنی. سوزن راست میگه، تو عوضی هستی. خودت هم خوب میدونی اون پرنده هیچ ربطی به این جریان نداره. درسته بوهمی؟ ببخشید؟ برای همین ساتور رو کشوندی بیرون. نقشه کشیدی باش از اینجا فرار کنی. الان چی گفتی؟ ولی تو به سوزانم احتیاج داشتی. برای همینم با تولید نقشه اون حادثه رو کشیدی. من هیچی نمیدونم. راست میگه بوهمی؟ همش مزخرفه. ولی حالا مجبوریم فرار کنیم مگه نه؟ نقشه‌ای در کار نبوده. هیچ کس هم قرار نیست فرار کنه. پس چی؟ مذاکره میکنیم. ای بابا. مذاکره چی؟ اگه اون پرنده رو بیاریم بیرون ما پسره رو آزاد میکنیم؟ گراسی راست میگه. اگه این پسر بمیره مذاکره ای در کار نیست. هی کوچکی خواهش میکنم این سرش رو کن. فقط یه ذره. بگیرش. صدامو میشنوی؟ اسمت چیه؟ سرباز نگهبان وسلین کوچکی. روز اول کارت خیلی سخت گذشت مگه نه؟ درسته؟ وکیلسکی ساکت. وضع داره بدتر میشه. جورش شده فرار از زندان. این جریان چیه وکیلسکی؟ حتی بهش فکرم نکن که بخوای در باز کنی. مواظب باش. من زندانی بوریس رادولف هستم. لطفاً بذاریم با رئیس زندان صحبت کنم. اینا مسلح کافشو از اون در فاصله بگیر. الان تیراندازی میکنم. تکرار میکنم زندانی بوریس رادولف هستم. تکون بخور. خواهش میکنم. من میرم سمت ماشین. تو همینجا نه نیکولا، بذار من باشون حرف بزنم پسر. من باید گزارش کنم. هر دومون با هم میریم. اگه فرار کردن چی؟ بذار باشون حرف بزنم. تو اوضاع از این بدتر نشده. پرنده چی میشه؟ بلف گوش به زنگ باش. طولش نمیدم. اون پرنده ماشین تو رو انتخاب کرده نه ماشین ما رو. به ما هم فرصت انتخاب بده.
گروهبان یکم تونچف از کارگاه 2 صحبت میکنه. اپراتور. الو. بیا حرکت. اومدم اینجا یه جرم گزارش کنم افسر. گروهبان یکم تونچف صحبت میکنه. اپراتور صدامو میشنوی؟ بوهمی درو ببند. تکون نخور. دست بالا. دستان بالا هستم پسرم. آروم باش. زود باش دیگه لعنتی. چرا این کار کردی؟ کشتنش. تیچو کشتنش. سلام رفیق فرمانده. قضیه چیه لالف؟ توی کارگاه گروگانگیری شده. گروگانا کیان؟ سروان دیان وکیلسکی و یه تازه وارد به اسم کوآچکی. کی تیر خورده؟ یوردان مانف. تیچ؟ خواسته فرار کنه. تیچ فرار کنه؟ خواستشون چیه؟ نمیدونم رفیق فرمانده. باهاشون تماس نگرفتیم. از منتظر چی هستی لالف؟ دیدم کوزارف اینجاست. اون سرخدمتش تو تیم ضربت. ما تیم ضربت نمیخوایم. از اونجا بکشش بیرون. اون از طرف وزیر دستور مستقیم داره. سعی کن تماس بگیری. میخوام با رادولف حرف بزنم. بله قربان. حالتون چطوره رفیق سرهنگ؟ شنیدم رفته بودین مرخصی؟ دیگه نه. حالا میتونی بری. من خودم به مشکل رسیدگی میکنم. فکر نکنم. من نمیخوام تنش ایجاد بشه. منم همینطور. اومدم که اوضاع رو مدیریت کنم. مردای مسلح تا جون آدمایی که اون تو اصلا به خطر میندازن. مشکلی نداره. اونایی که اونجا هستن آدمای خطرناکی هن. لازم نکرده به من بگی کارمو چطور انجام بدم. آروم باش سرهنگ. من و تو هر دومون توی یه جبهه هستیم. اینجا جبهه گیری نداریم کوزاروف. تو رو مرخص کردم. برو خونه و از این هوای خوب لذت ببر. متاسفم ولی شما موافق من نیستید. پس اینطوره. با من بیا. میبخشید؟ فوراً را بیافت. فکر نکنم متوجه شده باشین. من تابع دستورات شما نیستم. میدونم تابع دستور کی هستی.
آدمای عادی از زندان فرار میکنن، اون وقت ما خودمون رو زندانی کردیم. به نظر تیش امروز صبح به خودش گفته امروز روزیه که به فنا میره؟ به نظرت به آدم الهام میشه؟ معلومه که الهام میشه. مثلا خود من حس میکنم که کار هممون ساخته است. با اینکه تحمل تو رو ندارم سوزن، ولی باهات موافقم. تو چی فکر میکنی بوهمی؟ به آدم الهام میشه؟ نمیدونم. فقط میدونم هممون دیر یا زود میمیریم. زندگی هم بدون ما ادامه داره. یه لبی تر کن. تیچ الان با اون دخترای یونانیه که ازشون میگفته، دخترای موبلند با چشمای درشت. اون الان توی سردخونه است. بجام بلندش کن. کسافتو بذار رو زمین بمونه. روحش چیزی به اسم روح اصلا وجود نداره. شاید تو نداشته باشی ولی من دارم. از بعضیا روح دارن، بعضیا ندارن. من روح دارم چون بهش اعتقاد دارم. اگه اعتقاد نداری؟ اتفاقا دارم. اعتقاد دارم اگه اون در رو باز نکنیم همه که میمیره. اگه در رو باز نکنی؟ تیش در رو باز کرد و نتیجهش این شد. یه نگاه به دورت بنداز پسر. یه نگاه بنداز. خوب نگاه کن. راه حل دیگه ای میبینی؟ من میبینم. منم میبینم. ما اون در رو باز میکنیم و آروم و بی سر و صدا تسلیم میشیم. بس اینطور که معلومه به رستگاری اعتقاد داری. من در رو باز میکنم. من بهتون میگم که کی در رو باز کنیم. تا اینطوری همگی کشته بشین. لعنت به تو ساتور. اگه یه پر از اون پرنده کم بشه من همتون رو میکشم. من در رو باز میکنم و تسلیم میشم. من این یارو رو میکشم. پس بکشش. بله، با شما موافقم. بله، ولی این موقعیت یه رویکرد دیگه میطلبه. بله قربان. بله همینجاست. کاپیتان کوزارفاسا. بله رفیق وزیر. شما یه ساعت وقت دارین. بعد نوبت منه. توجه کنید. رئیس زندان صحبت می‌کنه. شما از حالا تا 10 دقیقه دیگه فرصت دارین تا گروگانا رو تحویل بدین و خودتونم تسلیم کنید. ما این قضیه رو صانعه فرض میگیریم و به شکلی مسالمت آمیز خاتمش میدیم. در غیر این صورت مجبوریم به زور متوسل بشیم. توجه کنید که این یک هشدار جدیه. صنعت بخوره تو فرق سنه. حالا چی؟ بعدش چی کار کنیم؟ یه چیزی بگو بوهمی.
زود باش بجام. میخوای اون پرنده رو بیاری بیرون مگه نه؟ آره میخوام. پس باید قطعات این ماشین رو بازش کنیم. تا وقتی هم اون بهش بسته است نمیتونیم بازش کنیم. این لعنتی که توی 10 دقیقه نمیشه بازش کرد. خب امتحان میکنیم. وقت زیادی نداریم. برو. پرنده زنده است. تکون میخوره. اگه بخوایم پرنده رو بیاریم بیرون باید سیستم تعلیقش رو در بیاریم. برای بیرون آوردن تعلیقش هم باید در پوشش رو باز کنیم. کلید زنجیر ساتور رو بده من. زود باش. ویکلسکی. ممنون. پرنده رو در میاریم و بعد تسلیم میشیم. دیوونه شدی؟ یعنی چی که تسلیم میشین؟ دقیقا همینی که گفتم. پرنده رو در میاریم و در رو باز میکنیم و میخوابیم روی زمین. عمران کی گفته تو رئیسی؟ خب من سرکارگرم. برو به جهنم. من که تسلیم نمیشم. خب بگو نقشه تو من فرار میکنم. کجا میری؟ هیچکی نمیتونه از اینجا فرار کنه. من میتونم. وکلسکی و سربازو با خودم میبرم. من مثل تیچ احمق نیستم. اگه فکر کردی زنده از اینجا بیرون میری از اونم احمق‌تری. مگه بد نگفتم دهنتو ببند. تو رئیس من نیستی بامی. باید از این واضح تر بهت بگم. اگه در رو باز کنیم اونا میکشنمون. ساتور صبر کن. گوش کن. ما با هم دیگه میتونیم انجامش بدیم. من وکلسکی رو میگیرم. پسرم مالت تو. از نگهبانی که رد بشیم با ماشین فقط 1 ساعت راه. ارائه شده توسط همتا مووی. چطوری اینو باز کنیم؟ اصلا نمیدونم. چی؟ برقو قطع کنین وگرنه دستتون قطع میشه. درست میگه. داره میخونه. به هم بگو چرا ساتور؟ خواب دیدم.
چه خوابی؟ خواب دیدم دارم میمیرم، ولی دقیقا مردن نبود. منو گذاشتن تو تابوت، بعد بردنم به یه دشت برهوت که همونجا خاکم کنن. تابوتو گذاشتن تو خواب، ولی من چشمامو باز کردم. نمیدونستم که تو تابوت دراز کشیدم. میدونستم خواب میبینم ولی نمیتونستم بیدار شم. شروع کردم به ضربه زدن. میخواستم برم بیرون و داد بزنم. تا جایی که میتونستم فریاد زدم، داد زدم منو بیاریم بیرون لعنتیا، من زندم، من زندم. ولی غبکن‌ها بالا سر تابوتم وایساده بودن و میخندیدن. داشتن زنده زنده دفنم میکرده. نفسم بالا نمیومد. بعدش من واقعا مردم. من هر شب میمیرم بوهمی، هر شب. یعنی اگه اون پرنده رو بیاریم بیرون دیگه اون خوابو نمیبینیم؟ نمیدونم، اصلا نمیدونم. ای پسر، برو خیلی سریع اون اهرامو بیار. باشه. سرافیم، بیا کمک کن مرد. اون پرنده واسم مهم نیست، میخوام مثل یه بچه بکپم. باش که کمک میکنم ولی به یه شرط. به چه شرطی؟ تو نمیتونی چیزی بخوای بچه جون. بذارین کاپیتان وکیلسکی بره، اون همه چی رو توضیح میده. چطور دخل منم بیاری؟ برات بیشتر وقت میگیرم. چه؟ برات بیشتر وقت میگیرم. ببینین شما هر کاری میخواین بکنین ولی این اینجا میمونه. درست میگم؟ تمومش کن. گوش کن سرباز، آدمایی که بیرونن ما یا اون پرنده براشون مهم نیستیم. اگه هنوز ما رو نکشتن دلیلش تو و وکیلسکی که اینجایین. فهمیدی چی گفتم؟ اگه اون بره فقط تو میمونی. مطمئنی که تو اینقدر براشون مهمی؟ حالا دوتا گزینه داری، یا میای و کمک میکنی یا مثل وکیلسکی زنجیر میشی. بیست و 6 سال به اتهام قتل. برای پیگیری صدفان کوازورف. تو هم رست ما رو کشیدی ساتور. دعا کنیم پرنده تخم طلا باشه. تو بعضی قبایل معتقدن پرنده سمبل آزادیه. سم بول؟ کدوم سم سرباز؟ پرنده سمش کجا بود؟ نه، سمبل یه چیزی مثل نشون است. خب تو قبیله من که پرنده غذاست. تو کبوتر میخوری؟ کبوتر؟ هرگز. مادر بزرگم میگفت روح مرده ها به شکل کبوتر برمیگردن. کشتن کبوتر گناه بزرگیه، تا ابد برات بدشانسی میاره. اگه کبوتر بیاد خونتون یکی میمیره. این حرف درست نیست. این کارگاه هم که خونمون نیست. اینم شاید کبوتر نباشه. اینه به تیچ بگو.
روح آدمای مرده؟ کدوم آدما؟ نمیدونم. شاید دوستا و فامیل. اینقدر ادای جادوگرا رو در نیار. بیاین این پرنده رو در بیاریم و از اینجا بریم. کجا بریم بوهمی؟ برگردیم زندان؟ بر نمیگردین اونجا تا غروب همتون مردین. خفش میمون کثیف. بیاین از کف امتحان کنیم. یه اهرم بزرگتر لازم داریم. کراسی اون میله محافظ رو بیار. تنهایی؟ من کمکش میکنم. بیا. اونا خودشون نمیان بیرون. میان، ولی یه خاصه ای دارن. یه زندانی خاصش چیه؟ فرار. تو همه چی رو سیاه و سفید میبینی نه؟ کارم ایجاب میکنه. تصمیم گیری راحت‌تر میشه. تصمیم گیری غلط راحت میشه. اینا همش حرفه. هر دومون دنبال یه چیز هست. با این تفاوت که برای تو مهم نیست چند نفر میمیرم. کار من محافظت از شهروندان و کارکنان زندانه. همین الان 2 از نگهبانامون اون تو مردن. اونا نمردن. از کجا مطمئنی؟ من زندانیایی که تو کارگاهانو میشناسم. کراسی ساتور چی کار کرده؟ خودت چی فکر میکنی؟ کسی رو کشته؟ چی کار میکنی سرباز؟ مثلا میخوای بگی که الان دوستمی؟ من فقط دارم حین کمک بهت باهات حرف میزنم همین. آدمایی مثل تو فقط دنبال کمک نیستن. دیدم داشتی با وکیلسکی نگاه رد و بدل میکردی. شماها یه نقشه‌ای دارین ولی هیچکی حریف ساتور نمیشه، حتی پلیسا. اون سرشو بگیر. 3 مورد قتل و 1 تجاوز. تو پرونده هاشونو خوندی ولی نمیشناسیشون. من رادولفو میشناسم. اون بلده چطوری قتل و سازماندهی کنه. الانم دقیقاً همین کارو کرده. اونم از تو خوشش نمیاد. چرا ازش دفاع میکنی؟ تو چرا میخوای بکشیشون؟ من اینجام که کارم انجام بدم. که بری داخل و همه رو به رگبار ببندی؟ سگه هار کتک میخواد نه استخوان. تو میدونی پریکل نیستا کجاست؟ نه. همون جاییه که اون با برادرش زندگی میکرد. ساتور؟ خب اون موقع اسمش ساتور نبود، اسمش کلیای پیشه‌ور بود و تو کارخونه فولاد کار میکرد. وضع مالیش خوب بود، برای همینم تصمیم گرفت خرج عروسی برادرش رو بده. کل دهکده رو دعوت کرد، موسیقی، غذا، نوشیدنی، یه عروسی شاهانه براش گرفت. اساساً آدم خیلی خوبی بود، یه مرد با روح بزرگ، ولی یه مشکل بزرگ داشت، الکلی بود. زیاده روی نمی کرد ولی وقتی هم که می افتاد رو دورش، آره دیگه، روز عروسی از ظهر شروع کرد به نوشیدن. برادرش بهش گفت که اینقدر نرقصه و خودشو انگشت نما نکنه. کلی و کفری شد. با خودش گفت چطوره که پول عروسی رو داده ولی اجازه رقص نداره. کلیو رفت خونه و با یه ساتور برگشت. بعد سر برادرش رو 2 کرد. پدرش هم خواست جلوشو بگیره که پدرش هم کشت، مثل یه گوسفند. مردم شروع کردن به جیغ زدن و فرار کردن. مادرش هم همه چی رو دید و قش کرد افتاد رو زمین. بعدم تو بیمارستان مرد. خودش همه اینا رو بهت گفت؟ اون حرف نمیزنه. پس از کجا میدونی؟ کل منطقه کیوستندیل قصهشو میدونه. خودت برو بپرس. چطوری گرفتنش؟ نگرفتنش، خودش رفت پیش پلیس و تسلیم شد. دستاش هنوز آغشته به خونه برادر و پدرش بود. را بیافت. یه مردی مثل تو میشناختم.
تو ارتش اعتماد به نفس بالایی هم داشت. فقط میخواست کارش انجام بده. من برای گپ زدن اینجا نیستم رادولف. وزیر به هم دستور داده منتظر باشم و منتظر میمونم. اگه دست من بود تا حالا همه چی تموم شده بود. میدونی چی سرش اومده؟ برام مهم نیست. وزیر جدید فرستادتش زندان بلگم. هنوز هم اونجاست. بابت قهوه ممنون. لالف. اگه کسی ایده ای داره سر و پا گوشم. من که دیگه خسته شدم. سرهنگ رادولف هم. بوهمی یا دم در. یه ساعت. ما یه ساعت وقت میخوایم بوهمی. وقتمون تمومه ساتور. این پرنده یه رستگاریه. نه این پرنده خود مشکله. پس تو دنبال رستگاری نیستی؟ من دنبال راه حلم. زندانی بوریس رادولف هستم. گوش میکنم رئیس. در رو باز کن بوهمی. ما یکم بیشتر وقت میخوایم. نه شما چی میخواین؟ قضیه پیچیده است. یکم دیگه پیچیده ترم میشه. بهم بگو. یه پرنده تو ماشین ساتور گیر کرده. خب باید درش بیاریم. چرا؟ چون جای اون جای دیگه است. ببخشی؟ گفتم که پیچیده است. متوجه عواقب باز نکردن در چیه؟ بله قربان. ولی اینم میدونم اگه بازش کنم چی میشه. دنبال یه راه حل مناسبم. منم همینطور. فقط یه ساعت دیگه لطفاً. حد اکثر 2 ساعت. میخوام با وکیلسکی صحبت کنم. بلند بگین، داره گوش میده. وکیلسکی تو اونجایی؟ بله رفیق فرمانده. موقعیت رو توصیف کن. هیچ پرنده ای نیست. فقط وقت میخوان که فرار کنن. مگه عقلتو از دست دادی وکیلسکی؟ همش از قبل برنامه ریزی شده. حقیقت نداره رئیس، داره دروغ میگه. نیکولا گویسلف چطور؟ رفیق فرمانده، بوریس رادولف التماست کرد که بیاریش بیرون که اینجا کار کنه. سرافیم گرگیف یا همون سوزن هم همینجاست. نزدیک بود یه سندونیو بکشه تا جاشو تو این کارگاه بگیره، ولی من نقششونو تا آخرش خوندم. تو هیچی نمیدونی رئیس. اگه به خاطر بوهمی نبود تا الان هر دوتون مرده بودین. میفهمی؟ هر دوتون. راسی. اون پسر کجاست؟ اینجاست و حالشم خوبه. گویسلف نزدیک بود خفش کنه. ساتور همگی به من گوش کنین. همگی 10 روز میرین انفرادی و اجازه کار کردنم ندارین. اگه این در باز کنین هیچ کی صدمه نمیبینه. اینو قول میدم. مثل تیج. اون تصادف بود بوهمی. بیا این وضع رو درست کنی. تیج هم میخواست وضعیت رو درست کنه. تنها بود و غیر مسلح. دستشو برده بود بالا. من تیچو 20 سال بود که میشناختم. وقتی اومدم اون اینجا بود. همیشه بهم میگفت بیشتر میخوره من محکوم باشم تا خودش، چون من هر روز میام اینجا و در پشت سرم قفل میکنم. منم میخندیدم، ولی الان دیگه به نظرم خنده‌دار نیست. فهمیدم حق با اونه. منم مثل تو اینجا زندانیم بوهمی. میخوام فرار کنم ولی خیلی دیر شده. میشنوی بوهمی؟ در رو باز کن تا همه برگردیم تو سلولامون. فقط یه ساعت دیگه. تنها خواسته من همینه. قول میدم که بعدش تسلیم بشی.
اگه نگهبانا رو آزاد کنین 1 ساعت وقت دارین. بهتون قول میدم. باشه بهش فکر میکنم. 5 دقیقه وقت دارین. در ضمن بوهمی. بله. آزادی مشروط سال دیگه به این 5 دقیقه بستگی داره. آزادی مشروط بوهمی؟ رئیس قول آزادی مشروط بده داره؟ قول دادن آزادت کنن بری. تو در عوض چه قولی دادی؟ ها؟ که خبرچینی کنی؟ که آدم بفروشی مردک عوضی؟ حقیقت داری؟ حقیقت داره. قول چی بهشون دادی بوهمی؟ تو که خودت میدونی چه قولی دادم. همه ای برگه ها رو دیدی. شیرای هیدرولیکی برای نفر بر زرهی با تعداد 2 برابر. برای همینم تو رو از بند اعدامی آوردم بیرون. ولی ما آزاد نمیشیم، درسته؟ کثافت احمق لعنتی. اونا دارن به دروغ میگن. بازیچه دستت کردن، بعدم تو رو یادشون میره. چطوری اینقدر خنگه که دروغاشون رو باور کردی؟ حرف رادوفو باور میکنم. داری چه غلطی میکنی؟ دارم وکیلسکی رو آزاد میکنم. عمرم بذارم، ما نمیذاریم آزادشون کنیم. فقط این عوضی سرباز اینجا میمونه. فراموشش کن بوهمی. وکیلسکی میره بیرون. برای پرنده بهتره. دستور تیراندازی به قصد کشته. ما با آدم سر و کار نداریم. حواستون باشه. مشکل حل شد. واقعا؟ دارن نگهبانا رو آزاد میکنن. زندانیام 1 ساعت دیگه میان بیرون. 1 ساعت؟ چرا 1 ساعت؟ توافق کردیم. با رادولف توافق کردی؟ تو مشکلت با اون چیه؟ تو واقعا نمیدونی که این زندانی سوگلی چقدر شره؟ زندانی سوگلی ندارم. لحنت هم جالب نیست. اون به خاطر 120 گرم طلا و مقداری پول 8 ضربه به قربانی زده. همدستاش همشون الان محکوم به اعدامن. میدونی چرا اون محکوم نشد؟ ولی مسئول تحقیقات پروندهشو میشناسم. دارن میان بیرون. تو دخالت نکن. اون یکی کجاست؟ اون یکی فعلا پیش ما میمونه. ما توافق کردیم. پسر حالش خوبه رئیس. مطمئن باش صدمه نمیبینه. نزدیک بود با همینه. هنوز حرفشو باور میکنی؟ داری چی کار میکنی؟ کار تو رو. اونا دارن بازیت میدن. اون نگهبان دیگه مرده و اونا میخوان فرار کنن. کجا فرار کنن؟ تو فقط میخوای همه رو بکشی. تو به یه افسر تیراندازی کردی. هدف من فقط اون زندانی بود. این قضیه باید تا الان تموم میشد. نمیفهمی؟ از این کارت قصر دار نمیری. وقتشون تمومه.
ادامه بده. داری چی کار میکنی؟ بهش آب میدم. داری غرقش میکنی. میشه بدیش؟ ساتور. پرنده داره به ما فکر میکنه. میگه با بهترین زندانیای دنیا آشنا شدم. اون نمیدونه که ما زندانی هستیم. معلومه که نمیدونه. پرنده ها که مغز ندارن. تو یکی ساکت باش خواهشن. تو یه ذره هم کمک نرسوندی. تو خیلی خرینچر هستی. میگم نکنه شاید اون پرنده مغزتو خورده. دوباره داره میخونه. شاید داره تشکر میکنه. وقتی آوردیمش بیرون تشکر میکنه. اون قصه پریانو یادته؟ همونی که تیش برامون میخوند. همونی که راجع به دریا و ماهی بود. پیرمرد و دریا. اون قصه پریان بود، رمان بود. اون یکی نه. اونی که راجع به ماهیگیر و ماهی طلایی بود، اونو میگم. اسم خود قصه همین بود. ماهیگیر و ماهی طلایی. درسته. تصور کنین اگه این پرنده واقعا پرنده تخم طلا باشه، درش میاریم و شروع میکنه به صحبت کردن با ما. میگه پسرا شما زندگی منو نجات دادین، هر کدومتون میتونین یه آرزو کنین. اون ماهی 3 آرزو برآورده میکرد. خب این پرنده است، فقط یه آرزو برآورده میکنه. یکی هم برای من کافیه. میدونین آرزوی من چیه؟ میخوام مثل پرنده ها باشم. میخوام بال و پر داشته باشم و پرواز کنم، برم یه جای دور. چرا نخوای همین شکلی که آدم هستی آزادت کنه؟ خب کجا باید برم با امی؟ هر جا برم بازم زندانیم، نه؟ آدمایی مثل ما رو نمیشه نجات داد. فقط تو آسمون آزادی. این که با شادی پرواز کنی و سوت بزنی. همچین بی ربطم نمیگی. معلومه. تو چی سرباز؟ من چی؟ تو آرزویی داری؟ میخوام برگردم به گذشته و تا میتونم از اینجا دور شم. بکش کنار ببینم. تو رو خدا نگاش کن. فهمید پای خواسته و آرزو وسط دست به کار شد. این کارا اصلا جواب نمیده. جواب میده. زخامتش زیاده. مرد بی خیال شو. جواب نمیده. نمیفهمی؟ گفتم جواب میده. من یه کله دیگه میخوام. منظورت چی؟ همونی که شنافتی. میخوام وقتی آینه رو که نگاه میکنم یکی دیگر رو ببینم. امکانش هست. دکترها این کارو میکنن. بهش میگن جراحی پلاستیک. چند ساعت روی تخت میخوابی و بعد شبیه آلن دلان میشی. آلن دلان کدوم خریه؟ یه هنرپیشه فرانسوی. تو نمیتونی هنرپیشه بشی. خیلی بیکلی. حالا کی خواست هنرپیشه بشه؟ دهنتو ببن بابا، وگرنه این پرندم کاری دستش بر نمیاد. میخوای شبیه کی بشی؟ اونش مهم نی. فقط نمیخوام سوزن باشم. امکان نداره برادر. تو همینی که هستی میمونی. من میخوام فقط سرافیم گرگیف باشم. یا دکتر سرافیم گرگیف. خیلی خوب دکتر. دستوی تو خیلی بلندتر است. سعی کن
اون میله محافظ رو بگیری. باشه. وایسا و تماشا کن. یکم به چه؟ خودشه. یکم بیشتر. سب کن. آفرین. یکم بیشتر. تقریبا آماده است. نمیتونم بابا، داشت دستم از جا میکرد. ببینم تو چی باهمی؟ آرزوی تو چی؟ همون آرزویی که همه زندانیا دارن. آزادی. تو چی ساتور؟ نوبت توه که آرزو کنی. من آرزویی ندارم. یعنی تو هیچی نمیخوای؟ فقط میخوام اون پرنده رو نجات بدم. همین برام کافیه. میخوای با اون پرنده چی کار کنی؟ ولش میکنم بره تا پرواز کنه. باید اینو در بیاریم بابا. نمیدونم اسمش چیه. اصلا پیچ نداره. باید برشش بدیم. چرخ سوماده روش جواب نمیده. کلید قسمت لوازم یدکی رو لازم داریم رئیس. من از اون پرنده هیچی نمیدونم، ولی میتونم آرزوتون رو برآورده کنم. طبقه بالای گاف صندوق پر اسلحه است. اسلحه ها رو برام بیارین. تو مجازات نمیشی. برای عفو مشروطم کمکت میکنم. اسلحه رو برای چی میخوای بکیلسکی؟ تیم ضربت خیلی زود میان اینجا. دقیقاً به همین دلیل اونا میان و بعدش چی میشه؟ هممونو میکشن. اونجا دیدی که چه اتفاقی افتاد. خودت دیدی که دستور کیو اجرا میکنه. دستور کوسرف. شنیدم اون برات پاپوش دوخته باهمی، درسته؟ گفتی آزادی مشروط؟ دیدم ساتور مجبورت کرد این کارو بکنی تا هم گروگانشی. حقیقت اینه تو سعی کردی به همه کمک کنی ولی نتونستی. رئیس زندان دوستت داره. 6 ماه نشده میتونی بری بیرون از اینجا. 6 ماه خیلی کمتر از 16 سال. به خودت فکر کن باهمی. به خودت فکر کن. درسته که تو به یه بچه تجاوز کردی؟ نه بابا. تو دهکده ای ما دخترها وقتی خیلی بچه‌ن ازدواج میکنن. من کاریش نکردم. دزدیدمش، این رسممونه. ولی پدر مادرش از من خوششون نمیومد. زنگ زدم به پلیس. چی سر دختر اومد؟ ازدواج کردیم. تو زندان؟ تابستون پیش رئیس زندان عقدمون کرد. اکسیژن رو وصل کن. منتظر چی هستی؟ اکسیژن بیار اینجا.
خیلی عجیبه. چی؟ این که اتفاقی به این کوچیکی بتونه زندگی تو زیر و رو کنه. میدونی بعد اینکه سر برادرم از وسط دونیم کردم، اولین فکری که به ذهنم رسید چی بود؟ که پیرنشو کثیف کردم. لکه خونش پاک نمیشد. پیرن عروسیش برای همیشه خراب شد. این اولین فکری بود که از ذهنم گذشت. بعد یکی خواست جلومو بگیره. من دور زدم و ساتورمو چرخوندم. بعد همه چی تاریک شد. روز بعد که به خودم اومدم فهمیدم بابامو کشتم. ولی فکر اون پیرن لعنتی از ذهنم بیرون نمیرفت. سعی کردم خودمو دار بزنم ولی تنها پاره شد. میدونی چیه بوهمی؟ مردم به اون آسونی که به نظر میاد نیست. آسونه، ولی تو مردی نیستی که از راه آسونش بری. اونو جلوی خودم دیدم. برادرم وسط روز تو سلولم با همون سر شکافته و اون پیرن خونیش ظاهر شد و بهم گفت تو باید پیرنمو بشوری برادر. با این پیرن که نمیتونم ازدواج کنم. ولی مادر و پدرم نیومدن هیچ وقت. اونا هیچ وقت به خاطر کشتن پسرشون نمیبخشن. اون پرنده به خلاص شدن از شر کابوسات کمکی نمیکنه. به فراموش کردنش هم همینطور. من نمیخوام فراموش کنم بوهمی. فقط میخوام دوباره حس کنم که آدمم. تو آدمی؟ تو زندان آدم وجود نداره بوهمی. ما هممون حیوونیم. ما واسه هیچکی مهم نیستیم و هیچکی هم برای ما مهم نیست. ولی اگه یه کار خوبی بکنیم حداقل برای یه مدت دوباره آدم میشیم. نگاهشون کن. به نظر من همین آزادیه. ببینم تو چی؟ پرنده‌ای داری که برات مهم باشه؟ دارم، ولی هیچ وقت ندیدمش. یه پسر دارم، براش نامه می نویسم. چی براش می نویسی؟ اینکه کیم، اصلا کجام، دلیلی که اینجام. ولی مطلبش مهم نیست، چون اون نامه ها رو نمیفرستم. راجع به کاری که چند دقیقه پیش کردی برای پسرت بنویس. شنیدم وکیلسکی چی بهت گفت.
پس میخوای براش بنویسم چون کمکت کردم یه پرنده رو نجات بده دیگه منو نمیبینه؟ نه، فقط بهش بگو که مثل یه انسان رفتار کردی. اون پرنده به یه دلیلی اینجاست بوهمی. اونی هم که نجاتش میده ما نیستیم. خیلی احتیاط کنین. دشمن وقت داشته آماده بشه. وقتی بریم تو منتظرمونن. ما داریم راجع به 4 قاتل مسلح کاملا سازماندهی شده و بیرحم حرف میزنیم. اونا برای اعمال زور ذره‌ای تردید نمی‌کنن. وظیفه شما اینه که سریعاً هر گونه تلاش برای حمله از سمت اونا رو در نطفه خفه کنین. اگه شک داشتین به سمتشون تیراندازی کنین. تو اون کارگاه نگهبان هست. خنثی کردن شورشی‌ها اولویت شماست. خیلی سریع و بدون اشتباه انجامش میدین. بدون ذره‌ای معطلی. همه چی روشنه؟ اطاعت رفیق سروان. همتون سر جاهاتون قرار بگیریم. با باز کردن در شروع میکنیم. بله قربان. کله پوک، اون مشعلو بده من، تا خودت آتیش نزدی. تو برای چی میخوایش؟ تا اون ماشین رو برش بدم. دیگه میخوام چی کار؟ هدفت چیه؟ حالا اون پرنده کوچولو واسه تو هم مهم شده؟ نه، ولی بدنم درد میکنه. تا الان نیم ساعت رو هدر دادین. من تو 5 دقیقه برشش میدم و بعد همه میریم خونه. من بهش اعتماد ندارم. دوباره امتحان کن. من میگم بازش کنی. به اندازه کافی زجر کشیده. چیزی واسه از دست دادن نهاری؟ نترس. بیا دختر. چرا پرواز نمیکنه؟ شاید بالش شکسته. نه، میترسه. بیا، تو آزادی. میگم شاید نمیخواد فرار کنه. بالاش کثیفن. آب لازم داریم.
آره اون قوطیو بده من کسی. آروم باش رئیس. من در رو باز میکنم. دیگه پرنده آزاد شده. تو به ذاتت کثافت. این پرنده همه این سالها سعی کردم باهاتون مدارا کنم، ولی امروز نشونم دادین همه تلاشم بیفایده بوده. ممنونم. بوریس رادولف، سرافیم گرگیف، کراسیمیر گریگورف، نیکولا کویسلف. حکم اعدام شما قطعیه. بخوابین رو زمین. کوچکی، شما به هیچ سلاحی نیاز ندارین سروان. ما در رو باز میکنیم. کاری که میگم بکن. حواست بهشون باشه. من خودم در رو باز میکنم. سارتور، بخواب رو زمین. زود باش بخواب رو زمین. بخواب رو زمین مرد. فقط میخوام این پرنده پرواز کنه.
بوهمی بوهمی آتش گفتم آتش آتش همه چی کاملا تحت کنترله. رفیق سروان، اسلحه‌ت رو بیار پایین. برای دانلود فیلم‌های بیشتر به وبسایت همتا مووی مراجعه کنید. هیچ کس حکم اعدام نگرفت. کوآچکی شهادت داد که ساتور از تعادل خارج شده و همه رو گروگان گرفته. ساتور مرده همه تقصیرها رو به گردن گرفت و همگی قصر در رفتیم. نمیدونم چرا اون سرباز بهمون کمک کرد و ازشم چیزی نپرسیدم. دیگه هم هیچ وقت ندیدمش. فقط با خبر شدم که از شغلش استعفا داده. زندان جای هر کسی نیست. ساتور در 6 آگوست سال 1978 در کارگاه دوم نیروگاه فولاد کرمیکوفسکی مرد. اون اعدام شد. تو گزارش رسمی اینطور اومد که اون شورش کرده و چند نفر رو گروگان گرفته و بعد یه نگهبانو کشته. چیزی راجع به یه پرنده تو گزارش نیومد. شاید اونا حق داشتن. توضیح وجود اون پرنده سخت بود. توضیح دادنش حتی با وجود گذشته چند سال برای منم سخته. همیشه در غیر منتظره ترین مکانها میشه انسانیت رو پیدا کرد. برای کسانی از ما که اونجا بودن ساتور هیچ وقت نمرد. اون همراه با کبوتر پرواز کرد. چند نفر از ما هم با اونا پرواز کردن. در آخر حق با ساتور بود. اون حیوان فقط یه پرنده نبود و این ما نبودیم که نجاتش دادیم، بلکه اون بود که نجاتمون داد. ما یاد گرفتیم که چطور انسان باشیم و انسان بودن کار آسونی نیست، نه داخل زندان و نه بیرون زندان. اسم من
بوریس رادولفه. ولی همه بوهمی صدا میکنن. من پدرتم. برای دانلود فیلم های بیشتر به وبسایت همتا مووی مراجعه کنید. به یاد بوریس رادولف بوهمی.